ساکنین و شهروندان امارات متحده عربی در روز اتحاد این کشور حال و هوای دیگری دارند و قدردان تمام افرادی هستند که کشوری امن و شاد را برای تمام ملیت‌ها فراهم کردند. این نشان دهنده دنبال رو بودن حاکمین این کشور از سخنان پدر امارات متحده عربی یعنی شیخ زاید بن سلطان آل نهیان می باشد که فرمودند از ملتم می خواهم که همیشه خداوند را شاکر باشند و قدردانی خود را بیش از پیش به او نشان دهند. از آنها می خواهم هر روز بیشتر برای آبادانی این کشور تلاش کنند، چرا که کار کردن برای کشور و مردم آن برکت می آورد. امارات متحده عربی کشوری است واقع در خاورمیانه با تاریخی غنی و متنوع که در طی قرنها از قبایل کوچ‌نشین، تجارت دریایی و تأثیرات فرهنگی تمدن‌های مختلف شکل گرفته. در سال 1971 پس از پایان وضعیت تحت الحمایه بریتانیا تشکیل شد. شیخ زاید بن سلطان آل نهیان حاکم ابوظبی اولین رئیس جمهور امارات متحده عربی و ابوظبی پایتخت این کشور شناخته شد. کشف ذخایر نفت در دهه 1950 اقتصاد امارات متحده عربی را متحول کرد و به توسعه سریع منجر شد. این کشور ثروت نفتی خود را در زیرساخت‌های مدرن، آموزش، مراقبت‌های بهداشتی و در امور دیگر سرمایه‌گذاری کرد تا وابستگی خود را به نفت کاهش دهد. امروزه امارات متحده عربی به خاطر خط افق چشمگیر، شهرهایی در کلاس جهانی و اقتصاد پر رونق که توسط بخش‌هایی مانند امور مالی، گردشگری، املاک و هوانوردی هدایت می‌شود شناخته شده. امارات همچنین به یک مرکز جهانی برای تجارت و تبادل فرهنگی تبدیل شده و این کشور میزبان رویدادهای بین‌المللی متعددی از جمله اکسپو 2020 دبی بوده که نوآوری، فناوری و میراث فرهنگی کشور را به جهانیان نشان می‌دهد. امارات متحده عربی در طول تاریخ خود با حفظ سنت‌ها و ارزش‌های فرهنگی خود دیدگاه مدرنیتی را پذیرفته است. اتحادیه امارات متحده عربی به تشکیل امارات به عنوان یک کشور مستقل از طریق اتحاد چندین امارت اشاره می‌کند. اتحادیه امارات متحده عربی در 2 دسامبر 1971 تأسیس شد، زمانی که 7 امارت کشور یعنی ابوظبی، دبی، شارجه، عجمان، القوین، فجیره و رأس‌الخیمه دست برادری به یکدیگر دادند و با همدلی تا به امروز در کنار هم ایستادند. رهبران بصیر امارات به ویژه شیخ زاید بن سلطان آل نهیان ابوظبی نقش مهمی در تشکیل اتحادیه امارات داشتند. تحت هدایت شیخ زاید امارات با یکدیگر همکاری کردند تا کشوری واحد ایجاد کنند که ثبات، رفاه و پیشرفت را برای منطقه به ارمغان آورد. این اتحادیه بر اساس اصول همکاری، احترام متقابل و اهداف مشترک پایه‌گذاری شد. حاکمان هر یک از امارت‌ها موافقت کردند که یک سیستم فدرال ایجاد کنند. تشکیل اتحادیه امارات مزایای بیشماری را برای این کشور به همراه داشت. بستری برای تصمیم‌گیری جمعی، دفاع مشترک، همکاری اقتصادی و اشتراک منابع فراهم کرد. وحدت جدید به امارات متحده عربی اجازه داد تا از قدرت و منابع ترکیبی خود برای توسعه زیرساخت‌ها، آموزش، مراقبت‌های بهداشتی و بخش‌های مختلف اقتصاد استفاده کند. این اتحاد از زمان تشکیل خود به پیشرفت و موفقیت چشمگیری دست یافته است و به مرکز جهانی تجارت، نوآوری و تبادل فرهنگی تبدیل شده. امارات متحده عربی محیطی با ثبات و صلح آمیز ایجاد کرده و مردم را از سراسر جهان برای زندگی، کار و سرمایه‌گذاری جذب می‌کند. رسیدن به موفقیت‌های چشمگیر امارات متحده عربی بر هیچ کس پوشیده نیست و بینش و آینده‌نگری رهبران این کشور همیشه ستودنی است. یکی از دستاوردهای این کشور برگزاری جشنواره شیخ زاید است. جشنواره شیخ زاید یک جشنواره فصلی است که با حمایت شیخ محمد بن زاید آل نهیان برگزار می‌شود. هدف این رویداد بستری برای تبادل اجتماعی و فرهنگی است.
جشنواره شیخ زاید 2023 تجربه‌های هیجان انگیز و لحظات فراموش نشدنی را با طیف متنوعی از رویدادها و فعالیت‌ها به ارمغان می‌آورد. در این فصل شعار جشنواره شیخ زاید امارات متحده عربی متحد کردن تمدن‌ها را با خود به همراه دارد که با مشارکت فرهنگ‌های مختلف از سراسر جهان منعکس شده است. غرفه‌های جهانی مثل چین، مصر، هند، ایران، کویت، مراکش، عمان، قطر، عربستان سعودی، بحرین، ترکیه و آفریقا در این رویداد فعالیت دارند. بازدید کنندگان همچنین می توانند از میراث و فرهنگ امارات و سایر رویدادهای جشن مانند روز ملی و جشن‌های سال نو لذت ببرند. باز هم اکسپو 2020 دبی. این نمایشگاه جهانی از اول اکتبر 2021 تا 31 مارس 2022 در امارات متحده عربی به عنوان یکی از صدها دستاورد قابل توجه امارات برگزار شد. این اولین نمایشگاه جهانی و هیجان انگیز بود که در خاورمیانه، شمال آفریقا یا منطقه جنوب آسیا میزبانی شد و میلیون‌ها بازدید کننده را از سراسر جهان جذب کرد. موضوع این نمایشگاه ارتباط ذهن‌ها، ایجاد آینده با تمرکز بر 3 موضوع فرعی فرصت، تحرک و پایداری بود. این رویداد دستاوردها و نوآوری‌های کشورهای شرکت کننده، سازمان‌های بین‌المللی و کسب و کارها را به نمایش گذاشت و بستری برای ترویج فرهنگ‌ها، فناوری‌ها و ایده‌هایشان فراهم کرد. بیش از 190 کشور در اکسپو 2020 شرکت کردند. معماری اکسپو از نظر بصری خیره کننده بود، با سازه‌های نمادین مانند پاویون امارات گنبد الوصل. اکسپو 2020 دبی بر پایداری تاکید کرد و یکی از پایدارترین نمایشگاه‌های جهانی تا به امروز است. به طور کلی، اکسپو 2020 دبی رویداد مهمی بود که نبوغ انسانی، تنوع فرهنگی و همکاری بین‌المللی را جشن گرفت. پلتفرمی برای کشورها بود تا دستاوردهای خود را به نمایش بگذارند، گفتگوی جهانی را تقویت کنند و ایده‌ها و راه‌حل‌های نوآورانه را به بازدید کنندگان الهام ببخشند. سفر به سیاره سرخ، مأموریت باور نکردنی مریخ امارات. ایده مأموریت امارات متحده عربی به مریخ از کابینه امارات در پایان سال 2013 بود. این مأموریت توسط شیخ خلیفه بن زاید آل نهیان که رحمت خدا بر او باد، رئیس پیشین امارات متحده عربی در جولای 2014 اعلام شد. کاوشگر امید که توسط آژانس فضایی امارات پرتاب شد، به دنبال ارائه یک درک جامع از الگوهای آب و هوای مریخ، به ویژه با تمرکز بر تغییرات روزانه و فصلی سیاره بود. کاوشگر امید در 19 جولای 2020 پرتاب شد و در 9 فوریه 2021 به مدار مریخ رفت. این پروژه توسط عمران شریف هدایت شد. 200 دانشمند و مهندس اماراتی و مؤسسات شریک در این پروژه مشارکت داشتند. طراحی، توسعه و عملیات مأموریت توسط مرکز فضایی محمد بن راشد هدایت شد. به گفته شیخ محمد بن راشد آل مکتوم، نام امید به این دلیل انتخاب شد که پیام خوشبینی را به میلیون‌ها جوان عرب می‌فرستد. مأموریت مریخ امارات اولین مورد از 3 مأموریتی بود که به مریخ رسید و مانور ورود موفقیت آمیز به مدار را در 9 فوریه 2021 انجام داد. مأموریت امارات متحده عربی در مریخ درها را برای همکاری با شرکای بین‌المللی باز کرده است و راه را برای پیشرفت‌های آینده در فناوری فضایی و اکتشاف هموار می‌کند. و این الهام بخش همه ماست که بدانیم آسمان محدود نیست، این تازه آغاز است. موزه آینده دبی مکان پیشگامانه‌ای است که فناوری‌های پیشرفته را به نمایش می‌گذارد و احتمالات آینده را بررسی می‌کند. موزه آینده به طور رسمی در 24 فوریه 2021 در دبی افتتاح شد.
این نمادی از تعهد دبی به نوآوری، پیشرفت تکنولوژی و شکل دادن به آینده از طریق ایده‌های رویایی است. این موزه در نزدیکی برج‌های نمادین امارات در قلب دبی واقع شده است و معماری منحصر به فرد آن دیدنی است. این سازه شبیه یک چنبره نقره‌ای درخشان است که با خوشنویسی‌های پیچیده الهام گرفته از خط عربی مزین شده است. هدف این موزه تحریک تخیل، جرقه زدن خلاقیت و تشویق بازدید کنندگان به تفکر در مورد چالش‌ها و فرصت‌های پیش روست. نمایشگاه‌های موزه آینده طیف وسیعی از موضوعات از جمله هوش مصنوعی، رباتیک، فناوری‌های پایدار و اکتشافات فضا را پوشش می‌دهند. این موزه همچنین به عنوان مرکزی برای محققان، مخترعان و کارآفرینان عمل می‌کند. در موزه آینده بازدید کنندگان می توانند شاهد آخرین پیشرفت‌ها در زمینه‌های مختلف و نگاه اجمالی به آینده داشته باشند. پایداری تمرکز اصلی این موزه است. شارجه سومین امیرنشین بزرگ از نظر مساحت و یکی از پرجمعیت ترین امارات هاست. شارجه به دلیل میراث فرهنگی غنی شناخته شده است و توسط یونسکو به عنوان پایتخت فرهنگی جهان عرب شناخته می شود. این مکان دارای موزه‌ها، گالری‌های هنری و مکان‌های میراثی است که میراث اماراتی و فرهنگ عربی اسلامی را به نمایش می‌گذارد. آموزش و دانش در شارجه بسیار ارزشمند است، زیرا شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکمی است که همیشه در علم و ادبیات پیشروست. این امارت ابتکارات مختلفی را برای حفاظت از محیط زیست و طبیعت اجرا کرده است، از جمله ایجاد مناطق حفاظت شده مانند مرکز طالاب واسط که به عنوان پناهگاهی برای پرندگان مهاجر و سایر حیات وحش مانند پارک سافاری شارجه. شارجه یک امارت پویا و از نظر فرهنگی غنی است که ضمن استقبال از پیشرفت و توسعه میراث خود را جشن می‌گیرد. این مکان ترکیبی منحصر به فرد از ارزش‌های سنتی، هنری و امکانات مدرن را ارائه می‌دهد و آن را به مقصدی جذاب برای ساکنان و بازدید کنندگان تبدیل می‌کند. پارک سافاری شارجه یک پارک محبوب حیات وحش است که در 17 فوریه 2022 توسط حاکم این شهر شگفت‌انگیز دکتر سلطان بن محمد القاسمی افتتاح شد. این یک جاذبه خانوادگی و دوستانه است که به بازدید کنندگان این فرصت را می‌دهد تا در یک محیط طبیعی و وسیع انواع حیوانات را مشاهده کنند. این پارک دارای ترکیبی از حیات وحش آفریقایی، آسیایی و عربی است. بازدید کنندگان پارک سافاری شارجه، بزرگترین پارک سافاری جهان پس از آفریقا، می توانند از طریق تورهای راهنما در این پارک کاوش کنند. پارک سافاری شارجه علاوه بر در برداشتن حیوانات، امکانات مختلفی را برای بازدید کنندگان ارائه می دهد، مثل رستوران‌ها، زمین‌های بازی برای کودکان و مراکز آموزشی که به بازدید کنندگان آموزش می دهند چگونه در حفاظت از محیط زیست و حیات وحش تلاش کنند. هدف این پارک ترویج آگاهی و قدردانی از حیات وحش و حفاظت در بین بازدید کنندگان است. این یک تجربه تعاملی و آموزشی به ویژه برای کودکان فراهم می کند و به آنها اجازه می دهد درک عمیق‌تری از قلمرو حیوانات و اهمیت حفاظت از گونه‌های در خطر انقراض را ایجاد کنند. 42مین نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه که یک نمایشگاه سالانه مشهور کتاب است، در شارجه برگزار شد. این رویداد ادبی ناشران، نویسندگان و علاقه‌مندان به کتاب را از سراسر جهان گرد هم آورد. در این نمایشگاه طیف گسترده‌ای از کتاب‌ها، رویدادهای ادبی، فعالیت‌های فرهنگی و برنامه‌های آموزشی، ترویج مطالعه و تبادل دانش به نمایش گذاشته شد.
نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه 41 سال پیش در سال 1982 برای تحقق دیدگاه توسعه‌ای انسان محور جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی برای ارتقای درک فرهنگی آغاز شد. این رویداد یکی از بزرگترین نمایشگاه‌های کتاب جهان است که هر ساله در مرکز نمایشگاه شارجه برگزار می‌شود. نمایشگاه 11 روزه دارای بیش از 400 رویداد ادبی از جمله کارگاه‌های روزانه نوشتن، شعرخوانی و امضای کتاب است. امروزه SIBF تاج جواهر جنبش فرهنگی شگرف امارات متحده عربی و یکی از 3 نمایشگاه‌های برتر کتاب در جهان است. مرکز ارتباطات بین‌المللی دولت شارجه یک نهاد برجسته است که در سال 2012 تأسیس شد. IGCC به عنوان یک پلتفرم برای تقویت ارتباطات مؤثر دولتی و ترویج شفافیت بین نهادهای دولتی و مردم عمل می‌کند. هدف این مرکز ترویج فرهنگ، ارتباط و تعامل آزاد با ارائه خدمات آموزشی، پژوهشی و مشاوره‌ای به نهادها و مقامات دولتی است. این سازمان نقش حیاتی در ترویج بهترین شیوه‌ها در ارتباطات دولتی هم در امارات و هم در سطح بین‌المللی ایفا می‌کند. IGCC رویدادها، کنفرانس‌ها و کارگاه‌های آموزشی مختلفی را برای تسهیل اشتراک گذاری دانش و تبادل ایده‌ها میان ارتباط دهنده‌های دولتی برگزار می‌کند. این ابتکارات به بهبود کیفیت استراتژی‌های ارتباطی دولت، روابط رسانه‌ها و کمپین‌های آگاهی عمومی کمک می‌کند. علاوه بر این، IGCC تحقیقات و مطالعاتی را برای شناسایی روندها و چالش‌های نوظهور در ارتباطات دولتی انجام می‌دهد. با مؤسسات دانشگاهی، اتاق‌های فکر و متخصصان ارتباطات همکاری می‌کنند تا راه حل‌ها و روش‌های نوآورانه‌ای را ایجاد کند که اثربخشی شیوه‌های ارتباطی دولت را افزایش دهد. مرکز ارتباطات بین‌المللی دولت شارجه با تاکید بر اهمیت ارتباطات شفاف و فراگیر تلاش می‌کند تا اعتماد ایجاد کند، مشارکت عمومی را تقویت کند و روند کلی حکومت در شارجه و فراتر از آن را تقویت کند. شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی، حاکم شارجه، فاز اول یک پروژه مزرعه گندم را در ملیحه در 31 مارس 2022 افتتاح کرد. هدف این طرح تأمین مواد غذایی و افزایش تولید برای تأمین نیازهای مردم در امارات است. این پروژه همچنین به ایجاد مشاغل بیشتر در این بخش کمک خواهد کرد. این طرح شامل حمایت از بخش‌های کشاورزی، دامپروری و شیلات است. همچنین هدف آن توسعه مزارع و حمایت از کشاورزان و ماهیگیران و تنظیم مقررات و کنترل‌هایی است که استفاده نادرست در تولید مواد غذایی را محدود می‌کند. این پروژه در 3 مرحله تکمیل می‌شود که فاز اول در زمینی به مساحت 400 هکتار، فاز دوم در 880 هکتار در سال 2024 و فاز سوم در زمینی به مساحت 1400 هکتار در سال 2025 به اتمام می‌رسد. زیرساخت‌های مزرعه با خطوط آبیاری و برق تکمیل شده است. به لطف حاکم شارجه اولین قرص نان را از گندم شارجه چشیدیم. شهر شارجه با راه اندازی مرکز کناف گامی قابل توجه در مقابله با کودک آزاری برداشته است. دستاورد شگفت‌انگیزی دیگر از شهر فرهنگ. این مرکز یک پلتفرم جامع است که برای قربانیان برای گزارش سوء استفاده و دریافت حمایت حقوقی، روانی و اجتماعی تعیین شده است. این یک مرکز یک مرحله‌ای قربانیان را از مراجعه به چندین نهاد برای گزارش، تحقیق و درمان بی‌نیاز می‌کند. عملیات این مرکز توسط 9 نهاد شریک از جمله دادگاه فدرال بدوی شارجه، دادستان عمومی شارجه و فرماندهی کل پلیس شارجه پشتیبانی می‌شود.
تأسیس کناف بر تعهد شارجه به حفاظت از افراد آسیب پذیر و ساده کردن روند حمایت از قربانیان کودک آزاری تاکید می‌کند. مرکز کناف در شارجه نشان دهنده نقطه عطف مهمی در تلاش برای مقابله با کودک آزاری است که بر اهمیت سیستم‌های حمایتی جامع و یکپارچه برای قربانیان از این دسته تاکید می‌کند. معماری 3 سالانه شارجه، زیبایی ناپایداری، معماری سازگاری از 11 نوامبر 2023 تا 10 مارس 2024 اجرا می شود. عنوان 3 ساله به این موضوع اشاره دارد که چگونه مسائل کمبود در جهان جنوبی، فرهنگ استفاده مجدد، تصاحب مجدد، نوآوری، همکاری و انطباق را ایجاد کرده است. 3 سالانه معماری شارجه یک پلتفرم برای معماری و شهرسازی در منطقه‌ای است که از غرب آسیا تا جنوب آسیا و قاره آفریقا را در بر می‌گیرد. این رویداد متعهد به دنبال کردن یک رویکرد چند رشته‌ای است که درک نقش گسترده معماری از جمله ارتباط آن با مسائل اجتماعی و محیطی را تقویت می‌کند. این آثار شامل تأسیسات عمومی و پروژه‌های مشترکی می‌شود که این ایده‌ها را در بافت فرهنگی و تاریخی شارجه بررسی می‌کند. بسیاری از کشورهای جهان از نظر منابع نفت و گاز غنی هستند. بسیاری از آنها گرفتار جنگ، درگیری و بی‌ثباتی اجتماعی. فقط تعداد انگشت شماری به خوبی توسعه می‌یابند و امارات متحده عربی به لطف وجود رهبران فرهیخته‌اش بدون شک موفق ترین است. کشوری جوان که فرصت را غنیمت شمرده از نخستین دیگ طلا یعنی نفت به خوبی استفاده کرد، از ذکاوت تجاری و کارآفرینی پیشگام خود بهره برد و دوران پس از نفت را برای کشورش و مردمش رقم زد تا امروز به عنوان مروارید خاورمیانه نامش بدرخشد. 52مین روز اتحاد ملی امارات متحده عربی مبارک باد.